هم خونی سیاهوشه، از خونی سیاهوشه، هم خونی سیاهوشه، از جام سفیدانم، هر جام دمه پوشه، از جام سفیدانم، هر جام دمه پوشه، هم ساری عوض ساریم، هم آتشی زردوشه، هم ساری عوض ساریم، هم آتشی زردوشه، ما آتش زردوشتی ما کشته نمی کشتیم، ما آتش زردوشتی ما کشته نمی کشتیم. اسماعیل سامانی دیواری بخارا بود، ما هم وطنی اویم، او هم وطنی ما بود، ما هم کوی خاراییم، دیواری بخارا بر این دراهی دوست آوال ساو بر ما نظر کن آرهیم زین گمراهی دوست آوال ساو دستم بگیر و رایم کن براهی دوست آوال ساو یا لابه کن یا مدربه یا همراهی نگو سلام بگو درود نگو شعر بگو سرود نگو شکر بگو سپاس ولی مقصد همه خدا اینجا ایران یه گربه یه 7000 ساله که زنده است و وقتی که نفت خام دار اینجا چهار فصل ولی تو دل مردمش فقط برف زمستون و سرمایه دار اینجا آینه ها تو رو به تو نشون نمیدن ببین گربه منو به کجا کشی اکتر تر 7000 سال میشه شهریگری را از کهن ما برای دیگران بگذاشتیم برای بهتر دیده شدن کانال ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا از آپلود جدیدترین ویدیوها باخبر بشید. از همراهی و حمایت شما سپاسگزارم. رفیقانم اگر رفتید باری به کوه اخلمت مشهد یا رفیقانم اگر رفتید باری به کوه اخلمت با چنگ و تاری در آنجا بجوید یک درختی را که رویش من نوشتم یادگاری یاد بادان یادگاران یاد بادان روزگاران خوش بودیم و خوش بزیستیم در آن سرزمین اهورایی تا پرشتی شبی از شبارای تازیان فرا رسید و میهن را غرق در خون کرد تا امروز این نبود انقلاب پا برهنه ما یک کشوریم میخواین هممونو اعدام کنید دانیال داداش بریم بریم داداشم مزولین کودن آی مردم آزاد دل آماده باش آماده باش ایرانمون با مردماش رسید جونش به لباش آماده باش آماده باش ببین حق گرفتنیه پس بیدار باش جونم فداش باید به جنگی تو براش آماده باش آماده باش بکش کنار دست تو مفخور مزدور
به بهونه یه حجاب دست میزنی بهش میشکنم شاخ تو بجور. واسه ما مرگ معنی نداره، شما جونمونو نشونه رفتی، شما قاموس مادر رو شکستی، شما بدجوری خراب و پستی. ما مردم های ایران همه متحد کنار هم میمونیم، این کشور رو میگیریم، از توی بی وجود ما وطن رو میسازیم. ما مردم های ایران همه متحد کنار هم میمونیم، این کشور رو میگیریم، از توی بی وجود ما وطن رو می سازیم. نبود انقلاب پا برهنا، نه نون داریم و نه نای اعتراض، اگه به مسئولیم انتقاد کنیم میگیرن و میگن قصد فتنه داشت. آخه اینقدر اختلاف طبقاتی مگه میشه ببینی و نشی عصبانی؟ آقازاده هایی که پول یه ملت و خوردن و شدن یه قده سرطانی، مادری که به فکر تن فروشیه، دانش آموزی که لنگ گوشیه، پدری که دختر دم بخت داره، خدا میدونه اون تو چه حال و روزیه. دلم میسوزه واسه دختر سرزمینم، از گش های ارشادی که در کمینن، از اختلاس های کمه رفته پشت حجاب، اینجوری شو هیچ جای دنیا من ندیدم. شما دم میزنید از کدوم قانون دیگه خسته شدید؟ ولی مهمان یاران نوید به شما میدم که اگر گوش کنیم و آویزه گوش خودمون قرار بدیم، رهایی نزدیکه. رهایی نزدیکه و اقتدار ایران آریایی در جهان نیز تثبیت شده است. یعنی به کسانی که جان فشانی کردن در طی این سالها برای عظمت و شکوه و سربلندی و پایداری و حفظ مرزهای ایران، میخوام مژده بدم اگر ارتش شاهنشاهی ما رو با قدرت اینا نابود کردند و از بین بردند، هزاران هزار رو نابود کردن، فکر نکنید که ایران رفت، ماند. ببینید چقدر تلاش کردن که پیش از انقلاب ارتش رو نابود کنن، نتونستن. ارتش ذکاوت خودشو داشت. بعد از اون آدم های حپلوی دیوانه مثل غلغالی رو گذاشتن، هی برید و کشت و اعدام کرد، که حسرت میخوریم امروز وقتی که میشنویم حقایق رو، که دلیران سرزمین آریایی رو از بین بردند، ارتش شاهنشاهی رو نابود کردن. به خاطر چی؟ به خاطر که راحت بتونن حمله کنن و راحت بتونن ایران رو مثل دیگر مناطق جهان بگیرن. در منطقه هدف اصلی اینها گرفتن پایگاه های نفتخیز، طلاخیز، معدندار مثل ایران، افغانستان، عراق، سوریه، اردن، ترکیه، اینا هست. اگه بتونن آدمی رو بذارن که 30-40% خودشون رو بگیرن به راحتی، مشکلی نداره. اینو ترامپ هم گفت. و اگر نتونن این کار رو بکنن، با جنگ و درگیری و خاکستر کردن سرزمین ها، اینا رو ما باید بفهمیم. نباید چی گول بخوریم. چه ارتشی داشتیم؟ آقا این کاپیتان صمدی وقتی اینا رو میگادم دلش میسوزه. 13,000 افسر ارشد رو تصویه کردن، گذاشتن کنار. 13,000 افسر ارشد در یک ارتش، چی برای این ارتش میمونه؟ ناخدا صمدی میره جبهه روز اول خرمشهر، روز اول مه، میخواد از گردان تانک بگیره، دنبال فرمانده گردان میگرده، یک سروان رسته مخابرات را میبینه. جناب سروان، فرمانده گردان تانک کیه؟ میگه منم جناب ناخدا. آقا تو که سروان مخابراتی؟ میگه منم پیدا کردم. خوشحال باش. شما ببینید یک سروان مخابرات هر چقدر متخصص باشه، یک گردان مخابرات رو به زحمت ممکنه اداره کنه، ولی یک گردان تانک رو ابدا نمیتونه اداره کنه، حتی یک گردان تانک رو هم نمیتونه اداره کنه. 45 روز مونده به جنگ، استاندار خوزستان 19 نفر افسر ارشد رو در میدان صبحگاه لشکر 92 زره اهواز اعدام میکنه. استاندار آقای محمد قرضی. بله. چی برای این لشکر میمونه؟ اون سرگرد یا اون سروان یا اون ستوانی که اونجا مونده با چه روحیه‌ای میخواد بیاد بجنگه؟ شما در همین زمان نیروی دریایی خوزستان، نیروی هوایی دسفول، نیروی زمینی
لشکر 92 زیر بهبود خوزستان توسط آقای مهندس قرضی عوض میشن. چجور نابود کردن ارتش ما رو و چجور میخواستن سرزمین رو نابود کنن؟ و میدونید که اینها با برنامه ریزی که اومدن و میان دنبال میکنن و خواهند کرد، اگر نشیم همه ما نیکا زرتشت زمانه، همه زرتشت باید بشیم. من از نخست گفتم زرتشت اندیشمند فردی نیست، گروهیه. مثل الان شما وقتی که در فضای عمومی میبینید، میبینید بچه های ما خیلی ذکاوتمندن. نسل نو و جوان ما زیر 20 ساله ها از 5 سال به بالا از پدر مادر پدر بزرگ مادر بزرگای خودشون بهتر میفهمن. اگر کسی میاد سروده ای میخونه پدر بزرگ مادر بزرگ رو نفی میکنه، چه میکنه؟ همین خرافات و خفت و زاری که 1400 سال بود الان بچه ما ندارن. بچه ما الان روشن شدن، نسل نو نسل قدیم نیست. حالا یادتون نره بچه ها یادتون نره دشمن ما با تشکیلات عمل کرده. ما هم باید تشکیلات داشته باشیم، بدون تشکیلات کار پیش نمیره. ما میخوابیم صبح و بیدار که میشیم فکر میکنیم همینجور الکی برنامه های جلو پامون گذاشتن، همینجور الکی کارهای شده میشه. نه، همه چیز برنامه ریزی شده است، بیزنس پلان عملی میشه. همه چیز تو این هستی با برنامه از قدیم هم بوده، از قدیم بوده. شما باید برنامه داشته باشین، شما باید کار حزبی بکنین، شما باید کار دست جمعی بکنین. فقط فرق کار حزبی ایرانی ها با غربی ها اینه، مثلا تو غرب حزب، یک حزب سیاسی چه جدید باشه چه از قدیم باشه، وقتی شکل میگیره اعضایی که هوادار اون آدم ها و اندیشه و مرام و اینا هستن میگن کوتیزاسیون، حق عضویت پرداخت میکنن، ماه به ماه حق عضویت پرداخت میکنن. یعنی اگه 100 هزار تا عضو داره یه حزب، 100 هزار تا 10 یورو 15 یورو 20 یورو بستگی داره. در ماه در سال 100 یورو 150 یورو میگیره، در ماه در سال میلیون میلیون درآمدشه. وقتی درآمد داره بعدم دولت نسبت به اعضا بهشون کمک میکنه. این درست شد. حالا ما شوربختانه، این خیلی مهمه، دقت کنید روی این، عمل کنید، کار کنید. ما شوربختانه در ایران ما عضو حزب شدن یک منبع درآمدیه. عضو حزبی شدن یعنی کارمند شدن، یعنی حقوق گرفتن، حقوق بگیر میشن. این شما خیلیاتون نمیدونید، این خیلیاتون نمیدونید، من دارم رازی رو باز بهتون میگم. احزاب در ایران الان، خصوصا از موقعی که دوره ریاست جمهوری رفسنجانی تموم شد و بعد آقای کروبی و اینا رو میخواستن ببرن امریکا و بعد نرفتن، و بخاطر که بینشون از اعضای دانشجویان خط امام بود و اینا امریکا مخالفتی، از اون موقع امریکا بران شد که حزب رقیب رو در داخل کشور بسازه و از حزب رقیب در داخل کشور کمک بگیره برای پیشروی اهدافش. همزمان با آمریکا اونجا بود که میلیون ها دلار از پول مصادره خودشون ما در این رابطه گذاشته شد. حالا غیر از امریکا، شما باید بدونین ایران سرزمینی است که همچنان مستعمر است و همچنان اعضای احزابش، همه‌شون نه، خیلی همونه که برای قدرت میگیرن، اینا اعضای حزب حقوق میگیرن، ولی یک نفر که حقوق میگیره 100 نفر مجانی میاره. این هیئت‌های ابوالفضلی و سینه‌زنی که سابق بود، دو سه تا چهار تا لوتیای محله و اینا میومدن علم و بلند میکردن، پشت سرشون مردم و ابله میومدن. یعنی همیشه همینطوره، همه مردم مزدور حقوق بگیر نیستن، یک عده محدودی هستن، سرگروهن، پشت سرشون گروه ها رو میارن. گروه ها بر اساس عشق، علاقه، مهرورزی، مهربانی میان، بیخبرن. بعد سرویس های اطلاعاتی الان تو ایران سالهاس از همین شیوه استفاده میکنه. یارو خودش نمیدونه که داره سرویس های اطلاعاتی ازش استفاده میکنن. اگر یکی داره فحش میده، یکی داره میزنه، یکی داره حمله میکنه، بهش زنگ میزنن، پسرعمش، پسرخالش، پسردش، دیدی فلان کس چی گفته، فلان کس چی نوشته، برو ترتیب شو بده، او فوری میاد. یعنی خیلی کارهای اطلاعاتی رو که الان از شما استفاده میکنن، بارها گفتم، مجانی و رایگان هست، ازتون استفاده میکنن. شما نمیدونید کاری که داری میکنی کار اطلاعاتی. حالا سر تیما رو میخرن،
و بعد این سرتیما هستن که آدم خود چی میرن. شوربختانه در ایران سابق یک اتحاد جماهیر شوروی بود، یک سری کمونیست‌ها و چپول مپولا اینا با اتحاد جماهیر شوروی بودن. بعد یک انگلیسی بود، قدمت داشت، تشکیلات داشت، سازمان داشت، سازمانش روحانیت بود، سازمانش بازار بود، چون بیزنس میکردن اینا، تجارت میکردن، بازار پولا رو او ربط بدل میکرد، به عنوان خمس و زکات میداد، ولی دستورات انگلیس بود. حالا اونا رو گفتم بحث ما چی میشه. بعد امریکا بود. خب حالا الان در سرزمین کنونی ما خیلی نفوذ خارجی هست، یعنی ایران مستعمره است، ولی اون موقع میگم آمریکا بود، تا جمهوری شوروی بود، انگلیس بود، حالا اروپا بود، مثلا فرانسه، آلمان یه جورایی بود، اینا خیلی ضعیف‌تر قوی‌تر، ولی الان ایران شده همونی که خمینی رفتن ازش پرسیدن اون سال، گفتن تو می‌خوای بری ایران حکومت کنی، چجوری می‌خوای حکومت کنی، چجوری می‌خوای در ایران حکومت کنی؟ گفت خیلی ساده، گفت من هر آخوند رو توی شهر می‌ذارم رئیس، هر آخوند رئیس شهر میشه، فقیه هم هست، هر جور دلش خواست عمل میکنه. الان ایران دارن نه اینجوری میگردونن. از اون طرف حالا چی شده؟ از همین قضیه، از همین تئوری، از همین برنامه استعمار که الان نباید بگیم، باید بگیم سرمایه‌داری های جهان، سرمایه‌داری یکی نیست، دوتا نیست، سرمایه‌داری جهان اتحاد داره، تو خودشون درگیری دارن، ولی هر کشور این باز منافع خودش داره. تو ایران ما الان منافع زیادی هست و پولهای زیادی رو بیگانگان در داخل ایران خرج میکنن تا همین احزاب بیافرنن، به بی احزاب حقوق بدن، به سرگروه ها، پایین گروه ها، بدبختای بیچاره بر اساس عشق و شوق و علاقه و بم میرن. عربستان سعودی که از روز اول بارها به شما نشون دادم که انگلستان میگه که شاه نمیتونیم باش کار کنیم، باید عربستان قدرت بدیم، رو براتون پخش کردم بارها، توی مناطق هم بارها اینا پخش شد، اسناد خود انگلیسا و اینا گفتن که اینا اومدن اعراب رو بیارن بالا در برابر شاه ایران، شاه ایران نابود کردن. این که یک. بعد عربستان سعودی نقش مهمی داشت در پرداخت حقوق به ایرانی ها و احزاب ایرانی. از همون روز اول توسط سفیرایی که توی عربستان رفته بودن اومده بودن، توسط سناتورای ایرانی رو که میشناخته بودن، اینا اومدن گروه های اون موقع که مثل الان نبود، موقع روی روزنامه در می آورد ما 100 هزار تومان میگرفت سال، 1,200,000. من میشناسم اینا که میگم همین با سند ها اینجا بودن دیگه، اسمشون نمیخوام بیارم. یا یک کسی بعد یک مجله در می آورد، ما یک بار یک روزنامه، اینا پولش اینا میداد عربستان سعودی. بعد عربستان سعودی کم کم قطر وارد این قضیه شد، قطر هم تو ایران نفوذ پیدا کرد. بعد امارات، امارات متحده عربی، خب همه هم میدونن، ولی خب دوحه و ابوظبی و اینا در هر پایتختش این شهرها و اینا ایرانی زیادی بودن و دبی و اینا، اینا رفتن همزمان که سرمایه ایران رو بردن اونجا ساختن اونجاها رو، همزمان هم اینا رفتن توی ایران و احزابی رو، گروه، وقتی میگم احزاب یعنی گروه، دسته، انجمنها، باندهای مافیایی درست کردن و کار خودش کردن. از این طرف کویت، بحرین ضعیف‌تر، این دوتا چون اینها منافعشون هم در خطر بود، انقلاب اسلامی میخواست بره ترتیب اینا رو بده، اینها مجبور بودن که برای دفاع از هویت خودشون و دولتی که اونجا مستقر هست و مستمر داره پیش میره بیان دفاع کنن و بیان گروهکهایی رو تقویت کنن، به اساس بدون که ما بدونیم خبر داشته باشیم. بعد اینها ترکیه بود. ترکیه از وقتی که اردوان، این اردوان اول اومد با حزب اسلامیستا بود، اون حزب با ایران خیلی کار میکرد، توسط ایران اینا تقویت شدن، قوی شدن. وقتی که قوی شد الان اون میگه که من مرید علی خامنه‌ای ام، شما هم نمیدونید. اردوان میگه من مرید علی خامنه‌ای ام، ولی جنگ دوتا بینتون هست، من سم خود کار خودم پیش میبرم. الان تو ایران هم ترکیه نفوذ بسیار زیادی داره، یعنی چرا؟ چون اقتصادش در ایران نفوذ داره. ما میریم، شماها میرید ترکیه میلیارد دلار در سال خرج میکنید، اونها واردات صادرات میکنن با ایران میلیارد دلار خرج. حالا اروپا جای خودش، اروپا مثلا فرانسه که نفت ایران کشف کرده از قدیم یه سرویس های یه چیزایی تو ایران داره، آلمان یه چیزایی داره خیلی نادیده است فلان اینا، و کشورهای دیگه شما ببینید الان سوئد و الان دیگه تو اروپای شرقی رو در نظر بگیرید، یا دانمارک و اینا رادیو دارن، امکانات دارن، تو نفوذ، چون اقتصاد هر جا هست باید یک نفوذ حزبی داشته باشه. نفوذهای حزبی بعضی وقت شخصی گروهی هست، بعضی وقت اصلا نه حزبه، حزبی که هوا داره.
تو ایران الان این همه است. انگلستان هم که قربونش بره عمش، که از همون قدیم که اینها از زمان روم، اینا وارث روم هست تا الان باندهای خودشون دارن در ایران، که بارها گفتم به برنامه های پیش مراجعه کنید و قوی تر هستن. حالا در کنار اینا شما امروز چین رو دارید، چین که الان ابرقدرت جهان شده و داره میشه، که یه خطر شده برای امریکا و همین مشکلاتی که الان هست که اروپا از هم پاشیده بشه، امریکا از هم پاشیده بشه، به خاطر اینه که قدرت جهانی بشه چین، که بعد این جنگ جهانی رو بیاره نیاره اینا مورد. تو ایران چین هم نفوذ شدید داره، نفوذ دیدین که من به شما نشون دادم، کفش برای بچه های مدرسه میخره، کمک مالی میکنه علنا، از اون طرف هم کمک های حزبی رو میکنن. ما قبلا ها داشتیم گروه های حزب رنجبران و ماویستا و فلان و اینا، الان اینا به گونه های دیگه، همشون هم تسبیح و یکات، پیشانوهاشون هم میسوزونه، یعنی یارو پیشانوش میسوزه، خیلی هم فاطمه زهراس ابوالفضلی هیئت را میندازه فلان، ولی اینا چین، انگلیس، روسیه است، اروپا و غیر، او این حساب است. بعد امریکا که در حد قدرت و قویش، حالا یه نکته که اینجا باید بدونید اینه، امریکا وقتی که تصمیم گرفت تو ایران بسازه خودش و چه بکنه، به جایی که شماها حق عضویت بدین، اون بهتون حق عضویت داد. یعنی مثلا افرادی مثل آقای خاتمی یا آقای روحانی که اینا بودن قدرت رو به دست گرفتن، اینها با پولهایی که امریکا بهشون در سطح گسترده میداد عضو حزب خریدن. میبینین تو ایران میگن رأی رو خرید، عضو حزب خرید، یعنی عضو حزبش میشه، یک حزب درست میکنه به اینا، ولی حقوق میده به اعضاش به جای که حقوق بگیره. اگر یادتون باشه بارها پخش کردم، خود ترامپ گفت ما 18 میلیارد دلار زمان اوباما با هواپیما پول چاپ کردیم، دلار فرستادیم ایران. از این 18 میلیارد دلار یک قرون تو جیب تو ملت ایران آمد، خونه ارزون شد، دلار ارزون شد، گوشت و مرغ و تخم مرغ ارزون شد زمان روحانی، الان رفته بالا، روز به روز میره بالا، شیر چون رو بالاست پایین نیست، چون یک رژیم اونجا هست که برای همین اومده اصلا. خب به شما که نرسید، با کجاست؟ بین خودشون تقسیم کردن، وقتی بین برای همین که روحانی رو انداختن کنار رو چه و اینا، الان محاکمش نمیکنن که خیلی میخواستن باکنن، چون اگه محاکمه میکنن خیلی لو میرن، میگه میبینین یارو میگه این شیخ کاظم صدیقی میگن آقا میلیاردها دلار اومده تو امضا کردم این زمینو من نفهم. از اول انقلاب همین بود، از اول انقلاب بینا پول میدادن که اینا حزب داشته باشن، مورید داشته باشن، حتی یک آیت الله هم حزب داره، چون آیت الله حقوق میده، به شهریه میده به دانشجوهاش طلاب. اون موقع اولین کسی که این اعلام کرد که صدیقی کرد کاظم موسوی اردبیلی بود، دادستان کشور بود، رئیس حزب شورای موسوی اردبیلی، گفت آقا نمیدونم این کی اومده پول میلیون ها دلار ریختن تو حساب من، خبر ندارم. از موقع شروع شد و بینا میدادن میدن و تو خارج هم میدن، یعنی اعضای حزب اینها. برای همینی که مثلا یه دولتی که میاد مثل دولت روحانی الان رفت، دولت رئیسی اومد، این دولت رئیسی هر کاری که بکنه، هر کار، هیچگاه اون اعضای حزب روحانی که حقوق بگیره، بعضیشون دلاری هن تو خارج از کشور حساب دارن فلان دارن، ولی اینا همه جا هست، همه جا، تو دوایر دولتی هستن، تو سازمان ارتشی نظامی هستن، توی سفارت خونه ها کنسولگری ها هستن، همه جا هستن. فکرم نکنید که اینها حتما فکل کرواتی عرقو هست، همه رقمش هست. برای اینه که الان تو ایران شما ببینید، وقتی که بعضیا خودشون، خود رژیم میگه، من نیستم، خود رژیم میگه دشمن آفرینی میکنن دشمنان ما. یعنی چی؟ یعنی وقتی یه دختری رو میگیرن به خاطر چارلاخ مو کوچکش میزنن، میدون میگه فیلم هم گرفته میشه پشت سر، یارو میبینه در فیلم میگه میندازنش تو ماشین، این یارو آخونده میگه به خاطر که دشمنای ما رو ببرن بالا اینجور میگن، یعنی اون پلیسه مال حزب رقیبشه داری کار میکنی بر علیه این، یا اگه تو فلان سفارتخونه کنسولگری یارو دشمن میآفرینه، مردم رو اذیت میکنه، این چون مخالف سیستمه از اون حزبه، و یا اصلا مخالفه میخواد دشمنای رژیم بیشتر کنه، بد نشونش بده. خب اینجا باز مسئول
خود دولت مردان هستن، یعنی همینه که الان حاکم هستن. تو اگر اینقدر عرضه نداری که یک پاسبان رو نمیتونی جلوشو بگیری که به یک سرهنگ، نه اینکه حرفشو گوش نمیده، دستور میده، یه سرهنگ میگه که دختر رو ول کن گرفتی، اون پاسبانه میزنه میگه نه. پاسبانه یعنی پاسداره. اون بسیجیه میگه نه، اون لباس شخصی میگه نه، اون طرف که اصلا ایرانی نیست، از جای دیگه اومده ایران پناهنده شده، ریش گذاشته، پیشون ریش سوزونده فلان، اون میاد به فرمانده یک نیرو میگه نه من امر به معروف میکنم به تو، باید بگیرن اونو بزننش. نمیکنین، دروغ میگن. حالا پس فهمیدین یعنی احزاب در ایران حقوق میگیرن و دو چی پسن، حزبای این خلمولا مثل همین اصولگره ها، اینا که دلار تا تقدیر رئیس جمهورشی که نداشتن دلار، تازه دلار هایی هم که با هواپیما می اومد 18 میلیارد دلار ترامپ گفت، برای روحانی اومد، برای از اونم که نیومد، اینا تومن دارن، برای میالن اینقدر اسکناس چاپ کردن که حد نداره، اسکناس های نو میبینین تو دستتونه، اینها تون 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 یعنی هزاران هزار کیلو اسکناس چاپ کردن ریختن تو دست مردم، به جای اون که روحانی دلار داشت دلار رو میداد. دلار هم البته کاغذه، چون امریکا هم سالهاست که مشکل اقتصادی داره و دلار چاپ میکنه، پشتوانه نداره. خب حالا اینها با تومن که نمیتونه یارو بخره که بخواد رایانه رو ببره بالا، دلار شده 10-20 برابر قبل، رایانه رو ببری بالا، 2 دلار رایانه بدی، 5 دلار رایانه دی بیرالی که دردی دوانی میکنه، اون دلار داره علیه تو، برامی در دراز مدت اینا پیروز میشن این جناح امریکا در ایران. چون الان یادتون نره من به شما بگم، اول خرداد ماه، یعنی هفته دیگه، اول خرداد ماه مجلس خبرگان جدید تشکیل میشه. در نشست نخستش در دستور جلسهش تعیین جانشین رهبره. تعیین جانشین رهبر هم برای خودشونه، ولی بیشتر از همین نمیدونین دیگه، مال خارجی هاست. خارجی ها که با ایران دارن کار میکنن، میلیارد ها دلار تو بازی هن، میلیارد ها دلار ایران میچرخونه پول رو در سطح دنیا و همون کشورهایی که بهتون گفتم و دیگر کشورهای جهان، و خیلی از کشورها با پول چرخوندن نفت و بازی دلار ایرانی که اصلا روپان نفتی که بعد از جریان اوکراین قطع شد برای بعضی از کشورها از روسیه و جاهای دیگر رو ایران داره تأمین میکنه. برای همینه که اینها باش کار میکنن، براش کار میکنن، باهش و براش. کسی که اپوزیسیون باشه اینا میان میزننش، چون نمیخوان درگیری بشه، نفت قطع بشه. حالا جانشین رهبر که تعیین بکن، اینا خاطراتشون جمع میشه که خب خامنه ای رو اگه مرگش اعلام بکنن این جانشینشه، با جانشینش هم همین قرارداده ما دنبال میره. خیلی حساس مردم، اگر این کار بشه شما این رو بدونید که شوربختانه خطر بزرگی برای همه شماست. حالا داخل ایران، خارج ایران، دنیا همیشه فهمیده، یه حرفی که بابای من میگفته 100 بارم اینجا بهتون گفتم که با 3 چیز همه آدم ها رو میشه خرید. حالا یکی مثل ماها پیدا میشه که یارو میگفت عربی رو باید بزنیم تو موزه، وقتی اومدن نتونستن ما رو بخرن، یارو دفتر من میرفت بیرون گفت یارو برای تو موزه خوبه. حالا برای موزه الان آدم ها تکن وجود دادن، یعنی اینقدر بعضی وقتا کارهایی میکنن که فلاکت و بدبختی اینا بیفتی که تا گفتن خود تو مفروشی راحت بفروش. خود فروشی یعنی پول در اختیار آدم ها گذاشتن اولین راه خریدنیه. بعد هم میخرن آدمه رو، آدمه میشه سوپاپ، هی حرفایی میزنه که سر تو گرم باشه، حرفای ریشه ای نمیزنه. شما این حرفایی که کوروش آریامنش مثلا زده، ما زدیم توی سالا فولاد ون زده، شما این مقایسه بکنید؟ شما همین حرف کوروش آریامنش، همین حرفش، ببین چی داره میگه، کی میاد این رو به تو بگه، اصلا کی میاد روی قضیه کار کنه، چون همشون دارن سودش رو میبرن، پولش همشون دارن میخورن.
حالا یه گدی اصلا پوله رو داره، پولدار هست و یا اصلا کلن با پول میانه ای نداره، چجورو نار میشه خرید؟ بابام میگفت سه تا میگفت چیز هست: پول، سکس، پست و مقام و قدرت. دادن بهش سکس میدن، الان هم سکس. وا شما فکر کردین پرستو اینا رفتن مثل روسیه توی مدارس خاص و ویژه تربیت کردن در ایران؟ اینها از همون ابتدایی و از فرزندان حالا هر کی، اینا از همون بچه های ابتدایی که بودن، این آخوندا درس میدادن، درس سکس به بچه های همه بچه های شما اونجا بودن. بعد از توی اینا به اینا یاد میدادن دل ربایی یعنی چی، دل که بعد وقتی که یاد میدن طرف میره بالا، پست میگیره، تو جامعه هست نیست، بچه داره، شوهر کرده، اینا میگن از این میتونن استفاده کنن، بفرستنش پیش حاج عبدالله. حسین آقا شوهرش هم راحت میشه، حسین آقا میگه بابا دو تا بچه دارم با این اعصاب، پول کن میرم بذار برم برم یه زن دیگه بگیرم، اینا میفرستن یا خارج یا داخل. الان انقدر پرستو تو هر جا بری پرستو هست، بی خود نیست که جمهوری اسلامی رو اینجور تو دنیا دارن تقویت میکنن که الان رو جریان فلسطین نشون داده شد که قدرت اسرائیل پنهان بود. تای جرقه فلسطین رو اینا هفته اکتبر قتل عام یهودی و بعد زدن فلسطینی ها توسط اینا شد، الان شما بینین اومدن رو. الان تمام چپهای دنیا، مسیحی های که سفت و سخته هم که میگن عیسی مسیح رو یهودی ها کشتن، همه این آمده الان دفعه میکنن. الان هر روز که میگذره اسناد و مدارک زیادی داره منتشر میشه از افراد مهم، از نیکولا سرکوزی گرفته تا برناتان لیلیوی تا خود مردم اسرائیل، روشن فکر میگن آقا دیگه برای ما محبوبیت بین مردم فایده نداره، همیشه قتل عام بوده و تازه قتل عام های هم این اروپایی ها کردن. سرکوزی میگه، سرکوزی میگه هیتلر اروپا بود، قتل عام جنوسید بزرگ رو شما اروپایی انجام دادید برای یهودی ها. خب اینا الان اومدن رو، اینا اومدن رو، اینا نتیجه همین کارهای پنهان 45 سال پیش یک تیم جهانی است که میخواد یه قدرت نو بسازه تو دنیا. این قدرت نو دیگه انگلیسی تنها نیست، روسیه تنها نیست، چینی تنها نیست، آمریکای تنها نیست، این همون قدرت فینانسه. توسط فینانس، سرمایه، پول، دنبال روی از همون تئوری مدیر سابق جهان مارکسه، کارل مارکس. کارل مارکس کتاب میشه سرمایه، ولی اون میگه سرمایه رو باید تقسیم کنی، سه تا مانع داره: دین، دولت، سرمایه، که بشر به کمال برسه. حالا تو تئوری جدید که فرزند همون از گرگسای رو، تئوری جدید همه رو سرمایه است، باز سرمایه است، سرمایه کارل مارکس که مطرح کرده، ولی اینجا سرمایه کارل مارکس پرولتاریا ساختن نیست، میلیونر ساختنه. شما باید دیگه مستر بیس بسازی بعد از استار وارس هایی که جنگ های فضای جهانی بود و جودای و اینا رو معرفی میکنی که بچه ها همه جنگجو بشن، افتخار بکنن، خوششون بیاد که بگیرن به جنگم بزنن بکشن همه چی بشن. بعد از استار وارس بایستی توجه بدی به دلار و میلیونر شدن، برای باید مستر بیس. مستر بیس رو میشناسین؟ بچه ها میشناسن مستر بیس، همه هم الان آرزوشون مثل سلطان بود موقع فیلم سریال های ترکی رو نشون میداد که همه دلشون میخواست برن بشینن اونجا اون رو ببینن. و آخه یک سریالش مال عاشقی بود، یک سریالش مال فلان بود، هم یادتنه چیشون خمار تمه کردن اونجا پایونا. حالا همه خمار یعنی که این مستر بیس یه جایی ببینن اش یک صد هزار دلار، یک چمدون یه میلیون دلار به اینا پول بده. 250 میلیون نفر رو یوتیوب فالوور داره، رو اینستا داره، میلیاردر شده و چون پول میسازه تبلیغات میکنه، همه کارش هم تبلیغه. آره هیچ کی نمیدونه کارش تبلیغاتی که مثل بلیت بخت آزمایی است. تازه تو بلیت بخت آزمایی تو میبینی یکی دوتا دهتا میبرن، ولی مستر بیس همه بچه ها رو از بچگی فکرشون رو داره میبره پشت این که باید میلیونر بشی. آقا میلیونر شدن هم راحته، لازم نیست بری کار کنی، تلاش کنی، زحمت بکشی، خیلی راحت میلیونر میشی. مستر بیس
50 تا تسلا میخواد بهت بده، 1,000,000 دلار بهت میده، همونجا شانسی هم قرعه کشی میکنه، شما کلیک بکن عضوش بشو، ماهی 2 رو بهش بده، 10 رو بهش بده، اون میلیونر بشه. بعد نگاه نگاه بچه ها فیلم، همه اینا فیلم، بچه ها اینا همه که میبینید فیلمه، درست سینماست، درست مثل هری پوتر، مثل استار وارس ها، مثل بتلفیلد ها، مثل اسپیدرمن، فیلم که براتون میساختن که رو فش میکنه اسپیدرمن میاد میچسبونه تناب تو دستش در میاد و او مپرم ها، اینا فیلم بود. این هم که اینا رو میلیونر میکنه، همه میلیونر میشن از طریق مستر بیست. عزیزم همه فیلمه، شما برید دنبال کار، دانش، زندگی، خودت بشید، کسایی بشید که الان توی ایران هم حتی فرامون هست که یوتیوبر مشهور شدن، محبوب اینستاگرامی شده، یاری فالوور داره، فالوور زیاد داره، بعد آگهی پخش میکنه، بعد پول در میاره. اینجوری خوبه، یعنی داره کار میکنه، یارو کار میکنه، آگهی چرو کبیر میره، تلفن میره، فلان میره، فالوور داره، فالوور از این فالوور ها الان همه این پول سازی الان دیگه، چون گولکسایوس هم ریشش پول بود، کارل مارکس میگفت پول سرمایه بده، باید تقسیم بشه، ولی گولکسایوس که نوه کارل مارکس هست میگه نه، پول خیلی خوبه، هر کی میتونه توی دنیا باید میلیونر بشه، هر کی میتونه باید میلیاردر بشه. حالا چه میلیون و میلیارد میخوای چیکار کنی؟ مگه بیشتر از یه خانه، بیشتر از یه ماشین، بیشتر از یک سفر در ماه، مگه چیز دیگه میخوای؟ ما یه بار بری سفر. خب وقتی که همه رو به اونجا میکشونن، اینه که اون سیستم سابق از بین رفته، سیستم جدید اومده، و از اون طرفم هم همه سیاستمداران و آدما و همه رو پول، فقط پول، پول، سکس، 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 بعد قدرت، پست، مقام. دوستان عزیز من که در هیئت دولت پیشنهادی من گذاشتم از سال گذشته، شما ببینید الان عزیزان ایرانی ما بالاترین پست ها رو دارن که تو دنیا. خود یارو سعودی حسرت میخوره جای مسعود جان من باشه، با شاهشون بشینه، رئیس پارلمان اون کشور باشه. تو سوئد همینطور، توی آلمان همینطور، افرادی یه قدرت میگیرن که از کوههای کردستان پای برهنه فرار کردن آمدن اینجا. کسی شهردار هامبورگ میشه، کسی شهردار فرانکفورت میشه، کسی میره در پارلمان بلژیک و اینا، که زیر ستم این تازیانه حاکم جمهوری اسلامی بوده، تو زندان اونا بوده، تو اونو از زندان نبیده. نظم نوین جهانی اینه، اینجوری قدرت میده، قدرت میده و رنگ زمانه رو عوض میکنه. حالا شما ایرانتون رو اگر میخواین به اون چیز کهن برگرده، که برمیگرده به اون کاری که نسل نو و جوان ایرانگرا داره میکنه، من الان اینقدر خرسندم وقتی میبینم آقا یه کتاب منو در یک دقیقه میان میسازه، که آقا تو یکی از مواردی که در من خدا رو در خواب دیدم زازار گریه میکرد، که اینا همش الان در خدا رقصیدم اومده، من با خدا رقصیدم، آقا یکیش همه حساب 124,000 تا به قبره، تو من اون موقع حساب میکنم آقا 124,000 تا به قبره، چرت خیلی چیز دیگه، چرت حساب روز و فلان. در یه دقیقه بچه ها فیلم ساختم. از بچگی تا به حال به ما گفته شده تعداد پیامبران 124,000 تاست و زمین این تعداد پیامبر به خودش دیده. اولین آنان مربوط به 7,000 سال پیشه و آخرین آنان به 1,400 سال پیش برمیگردد. حالا با یک جمع و تفریق ساده متوجه می شویم که طی 5,600 سال 124,000 پیامبر نازل شده. 5,600 سال معادل 2,044,000 روز است. و اگر تعداد روزها رو بر تعداد پیامبران تقسیم کنیم، به این نتیجه میرسیم که تقریبا در هر 17 روز یک بار پیامبر جدید می آمده است. به عبارتی دیگر می فهمیم که تعداد پیامبران در کمتر از یک ماه افزایش پیدا می کرده است. این قضیه با عقل و منطق شما سازگاره؟ جوابتون رو کامنت کنید. آگاهی کلید آزادی است. برای آگاهی ایرانیان این پست رو به اشتراک بگذارید و برای شناخت تاریخ ایران پیج تاریخ پارسی رو فایر به جهانیان میشه. خیلی عالیه آقا، ما سالهاست میگیم که نگو سلام، بگو درود،
سوال هاست. هنوز دعواست که خیلی اوگین دود دختر خانمی میاد، آقا پسری میاد، با کلام زیبا، با کلام دلنشین مردم رو تشویق. تو یک دقیقه، اینها هنر آریایی ایرانیست. عروسی به سبک آریایی، عقد آریایی مد کردن. من گفتیم من یه عروسی، عروسی به سبک آریایی عقد، آقا اونقدر دیگه جهانگیر شده. بعد بعدا توی وسط هم بعضی میخوان دعوا نقطه‌اینگا، آقا کجای ریشش، آقا کجاست؟ آقا 10 سال پیش فلان شاعر یک نامه نوشته. خب تو نامه که اصلا یه حرفا نیست که، اون نامه که 10 سال پیش 35 سال پیش ما عقد آریایی کردیم، در آوردیم، 10 سال روش مطالعه کردیم، در آوردیم، برای نام و نان هم این کاری نکردیم. من نه برای نام و نه برای نان. بعد حتی اومدم ثبت احوالشون در ایران، اومد گفت که این کار غیر قانونی، این کار قبول نکنید. من خودم ناشناس ترتیبشون رو دادم، گفتم اینا رو بگیرین بندازین زندان، همون تو خود ایران بگیرین زندگی کنین، چون این کاری که ما میکنیم عقد آریایی بر اساس فتوای حتی همه فقهای جمهوری اسلامی و آخوندهای الدنگ انگلیسی یه کار قانونی است. کسی نمیتونه بیاد بگه غیر قانونی عقد آریایی. بر اساس قانون مدنی همین جمهوری اسلامی و فقهش 110 کار ما درسته. هیچ کس نمیتونه بیاد تولید وادارت بکنه که آخوند بیاد بکنه. ما همون موقع از چندین مرجع بالای آخوندها فتوا گرفتیم با نامهای مختلف که آیا این عقد درسته یا نه. همون 30 سال پیش، 25 سال پیش همشون تایید کردن. ایران الان امروز بهتون بگم همه تایید کردن. مطرح نکردیم که آخوندهای آیت الله رو نرن بگیرن. الان دیگه چون عمومی شده، گسترده شده، میخوام بگم بچه ها نه یا نم شما رو بترسونن و فلان که آقا عقد آریایی نه فلان نمون. همه اینا حتی با کادر قانون اینا میخونه و نمیخونه. عقد و عروسی و ازدواج آزاده، هر کسی هر جور دلش خواست میتونه پیوند خیشاوندیشو به جا بیاره. خب این مهرورزی های شما و نسل نو جوان آریایی ما که این چنین سلحشورانه پیش میره که کیان های 9 ساله میشن زرتشت زمانه، نیکاب رو سریش میسوزونه، جونش داری راه میذاره، اشکال نداره خانم شاکرم عزیزم، نیکاب زرتشت زمانه است، جان میاد و میره، ولی جاودان شد نیکاب. مامان مجید رضا رهنورد عزیزم، قربونت برم، بیا تو میدون، بیا خونه، بچه داره فریادت میزنه، عزیزم فدات بشم، من دستت ماچ میکنم. مجید رضا جاودان شد، جاودان شد در تاریخ. به تو بگم مادر مجید رضا رهنورد، از هنگامی که مجید رضا رهنورد اینها کشتنش و بعد صفحات اینستاگرامش رو پخش شد و دیدند که این چقدر پادشاه ایران رو دوست داشته، خوب گوش کنید بچه ها، نکته مهمی میخوام بگم، این تأثیر داشت روی فرزندش، روی نوه‌هاش، نوه‌های آریامهر پادشاه ایران، نور و ایمان و فرح. وقتی اینو دیدن که مجید رضا رهنورد یک سرباز آریایی پادشاهی بوده، پدرشون را فکرش عوض شد. پرنس رضا پهلوی که سابق حرفای میزد در رابطه با اسلام و روحانیت و عوض شد، چه حرف بزرگی زد. از اونجاست که شما بیش از پیش عاشقش شدین، از اونجاست که پرنس رضا پهلوی نامبر وان شد، برای الان در طول تاریخ هم خواهد ماند. اومد گفت این شیر و خورشید رو دستش بود آخه مجید رضا رهنورد، گفت مجید رضا رهنورد شیر و خورشید ایران بود. کی بود حالا؟ 2 تا پاسدار کشته بود، 4 تا زخمی کرده بود، یک بابک خرمدین زنده و دلیر بود. اینجا نیمد پرنس رضا پهلوی بگه که ما در کمیشن کرون محکوم که، گفت کیان؟ کیان 9 ساله؟ پرنس رضا پهلوی تا به همکنون چقدر آریایی، اوستایی، چقدر ایرانی وایستاد در میدان.
پشت سر دخترش. من خرسندم. نور عزیز، ایمان عزیز، فرح جون، ستاتون یکی هستید. من بسیار خرسندم که 11 سال پیش فرانسیس نور رو به عنوان شهریار ایران معرفی کردم. الان میلیون ها ایرانی تنین افکنه، میلیون ها ایرانی پرنس نور، چون شاهزاده رضا پهلوی پرنس رضا همیشه خودش گفته، گفته من قدرت نمیخوام، من آزادی ایران میخوام، گفته من نوع حکومت نمیخوام، من آزادی ایران میخوام، ولی مردم ایران شهریاری میخوان با افتخار، با افتخار. شهریاری چون سمبل هست و پارلمان و دولت و حکومت میگن سمبل هست، سمبل ما مثل فرانسوی ها یک ماریان هست، ماریان میترای ماست، اینها به نام ماریان گرفتن، یک دختر خوشگل با چهره قشنگ رو تمام تمرا و اسکناس ها ماریان رو شما میبینید. ماریان ما نور پهلوی است، زیبایی فرهنگ ماست، عشق مهرورزی پیشه ماست، سمبل ایران عظیم آریایی و کهن یک دختر زیباست. موقعی که همه شما خواب بودید دختراتون رو زنده به گور میکردید، تازیان به شما میگویم، همون موقع ما تو ایران زن پادشاه داشتیم، اما 5500 سال قبلش با زن شهریار داشتیم، در ایران 7000 سال پیش سالار زنی داشتیم، زن در ایران سالاری میکرد. برید نقشینه هایی که مونده رو ببینید، ما ایرانی هستیم و با افتخار با سکس و پول و قدرت و پست ایرانی تسلیم نمیشه. و بچه ها نکته مهمی میخوام تأکید کنم، دشمنان ما همونطور که کوروش آریامنش گفت، اون تازیانی هستن، سادات تازی بنی هاشمی که اون بالا قدرت رو گرفتند. ملت ایران اگر بعضی جا مأمور و معذوره که جنایت نمی کنه، جنایت هر کی بکنه باید مجازات بشه، ولی دفتر و دستک و قلم و کاغذ و اینا دستشون بعضی کار میکنن، فحاشی رو کنار میگذاریم، با فحش پیش نمیره، با عشق و مهر و مهرورزی ایران ساخته میشه. هر کی هم برای ایران کار کرد قدرشو بدونید، هر کی برای ایران کار کرد بدونید که اون کار اون موجب میشه که آزادی میهن نزدیک بشه. از وقتی که عصیان در نیروهای انتظامی پیش اومد که بچه های ما رو در برابر تازیانی که میگرفتن کتک میزدن به خاطر یک روسری دفاع کردن، و بچه های ما رو که میگرفتن از این در ول میکردن، از دو در آزاد میکردن، عطاران فیلمشو بازی کرده، میگرفتن از دو در ماشین ول میکردن و میکنن، این بچه ها تو نیروهای انتظامی تو هر جایی ایران دوستن و فراوون هم هستن. و اینم که پرنس رضا میگه که بایش در تماسان، بله من از قبل خبر دارم، تو همین پاریس اینقدر آدم های بالاشون تهیه کننده کارگردان فیلم سینماگرای مهم میمادن، آقا ما میخوام یک فیلم درست کنیم از شهبانو، بگو بریم باشه. گفتم شما ها همه چون فرستاده اید، از پرستوی زن گرفته تا پرستوی ما برو بازی چه. ولی در جای جای اونجا الان همه شون دارن میگن، همه شون بلا استثنا دارن میگن، مونده که خود 4-5 تا رهبر بالاشون بیان بگن که دوران شکوفایی آریامهر و رضا شاه، این دو تا پادشاه کارهایی که کردن امروز بیاد که میاریم گرگه میکنیم. توماجو میگیرید، هر روز توماجهایی در میان، این بچه ها وفادار پا برهنه ها رو میخونه، این گروه، این دو تا بچه، دو تا جوان مثل شما همه، من بچه ها شما رو دستانتون میبوسم، اینقدر شد، اینقدر خواننده های نازنین و خوب، اوه دختر و پسر و همه، پاکندیش، روشنبین، خردمند، اوستایی، آریایی، نوین زرتشتی، یعنی آیین زرتشت، هر دینی داری، آیین زرتشت رو نمیتونی رد کنی، آیین فلسفه از دین نیست، میگه نیکی در پندارت باشه، در گفتارت باشه، در کردارت باشه.
شیر قبول نداره، همه قبول دارن. برای اینه که میگیم نوین زرتشتی. ما نمیخوایم دین دیگه بیاریم. دین ها میگه مولای میگه همه برباد با. دین یعنی چی؟ خدا به هیچ دینی وصل نیست. اهورامزدا به هیچ دینی وصل نیست. خدا کارش جداست مردم. هر چی میخواین از خدا بخواین. خدا واسطه نداره، رابطه نداره، پیام‌آور نداره، نداره. زرتشت هم پیغمبر از سوی خدا نیست، پیام‌آور خرد هست. پیام‌آور خرد. اینا رو هر روز بگید همه جا. از این بچه‌هایی که دیدم در صفحات مختلف خصوصا اینستاگرام تاریخ ایران رو در یک دقیقه میان تیکه تیکه میگن، پشتیبانی کنین، کاراشون بدونین. تاریخ ایران هست، تاریخدان هست، تاریخ باستان هست، تاریخ فلان داره. بابا بابا زیادن ترس رواسای خوب، آدمای خوب با کامپیوتر اینا، انتلیجنس آرتفیشیل، ذکاوت رایانه‌ای هست میسازن، صدای خوب میذارن. این یه دقیقه یار، یه دقیقه است، یه دقیقه. اینا رو مرتب پخش کنید. اینها الان پیک روشنگری است، اینها الان پیام خردورزی و آریایی اندیشیدن است. این یه دقیقه یا رو صبح تا شب بذارید برای همه. بدانید علی شریعتی که به نماد روشنفکری در ایران از او یاد می‌شود در کتاب فاطمه فاطمه از چنین گفته: اصولا ملیت ایرانی بعد از حمله اعراب به وجود اومده. اشخاص ملی‌گرا هر چقدر تلاش کردند تا یک شخصیت زن برجسته از ایران باستان پیدا کنند نتوانستند، و ما در جواب ایشان باید به این شیر زنان اشاره کرد. ماندنا، سازنده اولین مدرسه در ایران باستان، آتوسا، ملکه 28 کشور آسیایی، یوتاب، خواهر آریوبرزن و فرمانده هخامنشی در برابر اسکندر، آرتمیس، اولین و تنها زن دریا سالار تاریخ، آپرانیپ، فرمانده قشون ساسانی در برابر اعراب، بانو خرمدین، همسر بابک خرمدین و فرمانده سرخ جامگان، کابوس اعراب. ایشان گفتن یک شخصیت با ارزش ندارید. ما چند تا گفتیم و چند صد تا نگفتیم. اگه به هویت ایرانی خودتون افتخار میکنید حتما اشتراک گذاری کنید، و همچنین اگه به مطالب تاریخی علاقه دارید اینستاگرام تاریختون رو دنبال کنید. یک دقیقه های خردمندانه بچه های نازنین ما رو مثل قاصدک فیلم میسازن، مثل بعدم یادتون نره شما میتونید کتاب های بسیاری رو از جمله کتاب من رایگان روی اینترنت بخونید. اسم منو، اسم کتاب میزنید رایگان، پرسشی اگر دارید در هر موردی میزنید کنارش سیاهش هستا، ویدئوش میاد، کتابش میاد، حرفش میاد، میتونید گوش کنید، به اطلاع دیگران هم برسونید. زرتشتی بودن یعنی چه؟ سیاهش هستا اینا رو تایپ میکنید به فارسی، جواب میاد توی گوگل. هر چی دیگه میخوای بگی، روم، اسلام، سیاهش هستا میاد. علیرضا پهلوی چگونه کشته شد میزنی. لیلا پهلوی چرا و چگونه کشته شد؟ لیلا پهلوی سیاوش اوستا، علیرضا پهلوی سیاوش اوستا، توی گوگل میزنید پاسخهای اینا میاد. درسهایی داده شده و از همه بچه هم سپاسگزارم که در سطح گسترده اینها رو منتشر کردن در همه جا، و روی صفحات بسیاری هست که رژیم یکی رو سانسور کنه ده تا دیگه‌اش هست. جستجو کنید، بیابید و روشنگر باشید، دایی باشید برای باز کردن ذهنها با عشق و خرد و مهر و دوستی. همه رو دوست داریم ما، دشمنم رو دوست دارم، من دشمن رو دوست دارم، ولی اونی که کشته، ای کشته کرا کشتی تا کشته شوی روسی. همه قاتلین مجازات باید بشن، نه بخشش نه فراموش. همه اینهایی که گیسوان دختران ما رو میگیرن، همه اینها بایستی میکشن میزنن، همه اینها بایستی مجازات بشن. همه اینهایی که خشونت آفرین هستند و بودند بر نسل آریایی ما باید مجازات بشن. اما بقیه رو ما کاری نداریم، که میلیون ها ایرانی عشق ما هستند، حالا مخالف ما باشه ایرادی نداره. ایرانی همیشه به مهربانی و خوش اندیشی شهره جهان بوده. با سپاس از مهربانی شما نازنین ها، از برادرم مهندس امیر شجره و مرجان جان عزیزم سپاسگزارم. بدرود و خدا نگهدار. نخستین غزل حافظ که با الف تمام می شود، سخن از
مینوشی و عشق و سختی ها و ناکامی ها و نیرنگ و فریب دین داران است. الا یا ایها الساقی ادر کأسن و ناول ها، که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکل ها. بگوی نافی که آخر سبا زان تره بکشاید، زتاب جعد مشکینش چکون افتاد در دل ها. مرا در منزل جانم چه امن عیش، چون هر دم جرس فریاد می دارد که بربندید محمل ها. و از پاریس روایت می کنم برای شما شرح حال نوینی را از رند شیراز، آنچه ها که تا کنون نشنیده ایم و نشناخته ایم در باره این بزرگ مرد تاریخ ما